أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز مهربان، از آنجایی که یکی از حکمت‌هایی که الله تبارک و تعالی جامعه بشری انسان را برای عمران، برای آبادی و پیشرفت این جهان خلق کرده است و وظیفه خلافت که الله تبارک و تعالی در سوره مبارکه بقره می‌فرمایند که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه، یعنی بیاد بیاور آن زمانی را که پروردگار تو برای ملائکه گفت که انی جاعل فی الارض خلیفه، من در روی زمین خلیفه و جای، یعنی در روی زمین خلیفه قرار میدهم. یعنی این خلافت را بر عهده ما و شما انسان ها خداوند واگذار کرد تا در جامعه بشری انسانیت امروزها، یعنی عدالت برقرار شود. از مابین میلیون ها مخلوقاتش الله تبارک تعالی ما و شما را خلقت برگزید و این خیلی امکانات داد تا این دنیا را، امکانات داد که تا دنیا را آباد بکنیم، آبادکاری بکنیم. امکانات هایی که در روی زمین، در روی خشکی، در بحر، در اقیانوس ها، در کاسموس، در هوا، همه اینها را برای ما خدا داد. این یک چیزی ساده و اصول نیست که باید ما و شما تعامل بکنیم در این نعمت های بسیار خوبی که الله برای ما و شما عطا کرد. ورنه پرواز کردن مال پرنده است، اما ما و شما از پرنده بالاتر و دورتر میریم. در بحر اقیانوس ها کاری ماهی ها است که عمیق‌تر، چقرتر و دورتر میروند، اما ما و شما از آنها خوبتر شنا میکنیم، چقرتر، در پایینتر در اقیانوس ها میریم. این یک نعمت های بزرگ است که الله سبحانه و تعالی برای ما و شما عطا کرد. این نعمت خداوندی است. بنابر همین یعنی عدالت برپا کردن در دنیا و آباد کردن این دنیا وظیفه ما و شماست. در آباد کردن این دنیا هم مرد هم زن نقش بسیار مهمی دارند. اما هر یک مرد زن وظیفه خاصی خودش دارد. باید زن مرد کارهای خودش انجام بدهند. اما آمیخته شدن مرد زن برای آبادی دنیا، این دیگر فساد برای جامعه می آورد. جامعه را نابود میکنه، هلاک میکند. چه خیلی که از طرف دشمنان دین هجوم بر دین میکردن، به حجاب میکردن، به حجاب زن میکردن، به شعار افراطیشو که یعنی که زن آزاد است، یا که به نام حقوق زن حمله بر شرافت زن، بر شخصیت زن مسلمان میکردن. از دیر وقت هستند که دشمنان اسلام حمله به حجاب میکنند. متاسفانه امروزا میبینیم کشورهایی که مسلمان هستند، مسلمان نشین هستند، به بهانه ای که این فرهنگی ما نیست، حمله بر
حجاب و لباس زن مسلمان میکنند. سبحان الله. این حجاب چیزی ساده و اصول نیست. این دین این حجاب صاحب دارد. این دنیا به در دروازه نیست. چند عصر شد که مستعمر و دشمنان دین به هر یک بهانه ها حمله به حجاب زن مسلمان میکنند، به عفت و ناموس و شرف مسلمان میکنند. اما کور خواندن از دستش این کار نمیآید. زمانی که به حجاب نوبت میرسه به یاد فرهنگ میرسند، از فرهنگ گپ میزنند. آیا فرهنگ فقط نسبت به حجاب است؟ به غیر حجاب فرهنگ نیست؟ پیروی کورکورانه از دشمنان دین میکنند. خب ما سوال اینجا، آیا حجاب مخالف آزادی زن است؟ نه، هرگز حجاب مخالف آزادی نیست. سبحان الله. اگر آزادی با این معنا باشد که زن هر چی که دلش میخواهد انجام بدهد، این که آزادی نشد، این که حیوانی میشود. اگر زن بیاید که لباسش برطرف بکند، صورتش، پیشبرش، اعضای احساسش نمایان کند، مشخص بکند، این که آزادی نیست، این که رسوا است. یعنی زن رسوا می شود، زن بی آبرو می شود، بی شرف می شود. اما اگر آزادی برای مصلحت و فایده سرنوشت جامعه باشد، این دیگر آزادی درست است، آزادی صحیح است، آزادی انسانگری است. هرگز حجاب مانع پیشرفت و آزادی نیست. ما و شما در عصر 21 زندگی میکنیم. امر دنیا اونقدر نمانده است. ما و شما مشاهده میکنیم که اون کشورهایی که به حجاب هستند، زنهاشو لخت اریان هستند. یعنی این زنهاشون هیچ عزت آبرویی ندارند در زندگیشون. مشکلاتش برعکس زیاد هستند. از خود طرفداران به حجاب چقدر سخن میکنند، چقدر خود حجاب تأیید میکنند، بر طرفداری میکنند. یعنی که فایده حجاب میگویند که به حجابی هیچ عزت برای زن دادگی نیست و هیچگاه زن به حجاب و به عریان با عزت با شرف نمیشود. این کشورهایی که از ما و شما زندگی میکنیم، ببینید یعنی که جایگاه زناش ببینید، از عزت و آبروی زناش ببینید که تا زمان 30 سال 35 هستن، اینا به خاطر زیب زینتشان یک کم قدر قیمتی دارد. اما از 35 40 بالا کشید، از 50 که بالا کشید، دیگر رفته رفته زن هیچ ارزشی نداره، هیچ قیمتی نداره. از اون به بالا که رفت، یا زن خچه قتل کنه که آویزان بکنه، که کجای کجی خونه شینه، یا که گدایی کنه در خدیره، یا که حکومت اگر اون چیز یاردم کنه که اینو یاردم نکنه. اما این جامعه اسلامی اسلام است که زن با برکت حجاب
هرچند که 30 سال بالا که رفت همون قدر یعنی که عزیزتر و محترمش نگه می‌داره. ما و شما در اینجا زندگی میکنیم، با چشم مشاهده میکنیم کسانی که به حجاب هستند. سبحان الله چه احوالی دارند. اما اسلام است که دین حق، اون سرچشمه دین که وحی هست، یعنی نظام زندگی را دارد، یعنی که تضمین و کفالت دهنده سعادت دنیا و آخرت است که انسان به سعادتمندی دنیا و آخرت میرساند. اقبال لاهوری شعر دارد برای مردمی که یعنی مسلمان خودش حساب میکنن و حمله به حجاب مسلمان میکنن به هر یک بهانه که یعنی این فرهنگی ما نیست یا که نعوذ ما پیشرفت نکردیم، از دنیا، از غرب، از امریکا قفا زدیم. شعر میگه برای اونها که قوت مغرب نه از چنگ است و رباب، قوت مغرب نه از چنگ است و رباب، نه زی رقص و دختران به حجاب. ما شما اقبال لاهوری نمیشناسیم، یکی از معاصر ماشاءالله خداوند رحمتش کنه بسیار شعرهای منظم معاصر برای پیشرفت ما و شما گفته‌اند و خودش اصلا در قلب اروپا، در لندن، در دانشگاه کمبریج فارغ تحصیل شدند و اونجا برای مسلمان ها و کشورهای مسلمان ها میگوید که اون کسانی که علیه حجاب حمله میکنن، از دشمنان دین کرکورما پیروی میکنن، میفرماید که قوت مغرب نه از چنگ است و رباب، نه زی رقص دختران به حجاب. یعنی قوت اروپا و امریکا از اینکه ما پیشرفت کردن از چنگ رباب نیست، از موسیقی و از سرانه خوانی نیست، نه زی رقص دختران به حجاب یا که از رقص‌های زنهای به حجاب هم نیست پیشرفت امریکا، پیشرفت اروپا. نه زی سحر ساحران لالرو، نه زی عریان ساق و نه زی قطع موست. پیشرفت اروپا و امریکا از روی سحر ساحران یا که از روی نمایان کردن ساق پا یا از قطع موه یا به حجابی نیست. محکمی او را نه زیلا دینی است، نه فروغش زی خط لاتینی است. محکم بودن، قوی بودن اروپا و امریکا از روی بیدینیشون نیست که امروزه بسیاری انسان‌ها هستند که در کشورهای مسلمانان زندگی میکنند، تهمت بر اسلام میزنند که ما از روی اسلام نعوذ بالله قفا زدگیم، از مردم قفا زدیم. اینجا علامه لقباری رحمت الله میفرماید که نه، این خطاست. قوت و مستحکم و پیشرفت اروپا و امریکا از روی بیدینیشو نیست. نه فروغش زی خط لاتینی است، نه از خط لاتین داشتن است. قوت افرنگ از علم و فن است. اینجا میگه قوت افرنگ، قوت اروپا و امریکا از روی چی است؟ از روی فن است، از روی علم است، از روی هنر است. از همین آتش چراغش روشن است. مردم کم فهم درک ریختن بالای حجاب و بالای چی؟ بالای دین اعوذ بالله. تنها و تنها این دین مبین اسلام است که یعنی زن
حقوقش و آزادیش ایجاد کردگی است، یعنی برقرار کردگی است. یعنی آبرو و عزت و شرف زن یگانه دین مبین اسلام است که تعیین کرده است. اگر ما و شما وقتی که نظر بکنیم با تمدن هایی که پیش از مبعث و فرستادن پیغمبر ما و شما بودن، چه خیل نسبت زنها یعنی که دادگریف کردن، زن در نزد اینها چی مرتبه چی مقامی داشتن. تمدن های شرقی یعنی تمدن های قدیمی آسیا از جمله چین، هند، فارس، یعنی ایران، از مصر قدیمی، یعنی زنها را همچنان داغ یک ننگ یعنی برای بشریت میدونستند، یعنی قدر نداشتند در نزد این تمدن ها. اما رومی ها که بودن زن همچنان یک کالا، یک مال، همچنان از مال خانه بالاتر ارزش نداشتن. یک مالش حساب میکردن، انسانش حساب نمیکردن. قدر قیمت نداشت زن در نزد رومی ها. در نزد یونانی ها زن همچنان گروه یک حزب شیطان حساب میکردن آنها را. اما در نزد یهودیان در تورات تحریف شده یک زن یک موجوده که همیشه با لعنت خدا گرفتار شده است حساب میکردن زنها را. اما یورا برعکس اینها زن بسیار بی‌نهایت بالا بردن که نعوذ بالله به جایی که قریب مونده که مثلا که به جای خدا عبادت بکنن. اما زن در جامعه عربی هیچ حقی زندگی کردن نداشت. از روزی که تولد میشید محکوم به قتل میشید که به اعدام میشید یا زنده به گور میشید. ننگ نام حساب میکردن، هیچ قدر نداشت. حیوان این خیلی نمیکردن اون جامعه عرب، چه خیلی که زن برخورد میکردن. اگر رفته و زن اگر زنده میموند از پدر از شوهر هیچ میراث نمیبرد، مظلوم بود، هیچ حق حقوقی نداشت زن. در زمانی که اگر شوهرش میمرد زن همچون یک مال با ارث از یکی از خویشاوند شوهرش میرفت. سبحان الله. اما الله تبارک و تعالی با لطف کرمش که پیغمبر ما شما اصلا فرستاد منزله و قدر زن بسیار بالا کرد، حق حقوق زن تعیین کرد. زن از ظلم ستم از یعنی ناعدالتی که نسبت به او انجام میشید رها کرد، نجات داد. اون تاریخ برای ما و شما پوشیده نیست که امروزه یعنی که اسلام را تهمت میکنن و مسلمانان تهمت میزنن که یعنی که زن در اسلام هیچ حق نداره، باید زن یعنی حجابش روسریش از سرش بگیره. نعوذ بالله. این همه تاریخ قوم های گذشته و تمدن های گذشته و تاریخ اثبات میکنه یعنی که زن چی، اسلام چقدر زن نجات داد. و یگانه دین اسلام است که زن خوشبخت، نه فقط زن مرد و انسان خوشبخت میکند. یعنی خوشبختی مرد زن در اطاعت و فرمانبرداری الله سبحانه و تعالی است. پناهگاه نجات در دین الله سبحانه و تعالی است که الله تبارک و تعالی هر یک حکمی که برای ما و شما ایجاد کرده است، تمام حکم و احکام دین مبین بسیار زیبا و خود مفید برای ما و شما هستند. یک قانون هستند که هرگز یعنی اشتباه در اون صورت نمیگیرد، خطایی در اون صورت نمیگیرد. در هیچ
زمان در هیچ گوشه کنار دنیا یعنی از تمدن قفا نمیزند، بلکه دوش و دوش و برابر تمدن میره و تمام منفعت ها رو برای ما شما میتید. اما دوری از دین، دوری از احکام خدا، این رسوایی است، این نابودی است، این قفا زدنی است. هر جامعه که از دین الله سبحانه و تعالی دوری بگیره اون جامعه هلاک می شود. بخصوص در این زمینه حجاب که گفتیم که اون کشورهایی که به حجابی هستند، زنهاش به حجاب هستند، ببینید چه خیلی هیچ ارزشی نداره، خیلی ذلیل هستند زنهاشو، مشکلاتش زیاده هستند. اون دین ما و شما هستند که ماشاءالله زنهای ما و شما، خواهرای ما و شما، دختران ما و شما، مادران ما و شما با عزت هستند، با شرف هستند، محترمه هستند، پاکدامنه هستند، عفیفه هستند. هر یک مرد ما و شما اگر میخواد ازدواج کند با زن خوب، پاکدامن، با عفیفه ازدواج میکند، با دخترای خانه ازدواج میکنند. اما اون کشورها، اون حکومت هایی که به حجاب هستند، اصلا از کجا دخترای پاکیزه و عفیفه و پاکدامنه پیدا میکنند؟ حالا من نمیگم دخترای باکیره خانه، اصلا از اونها پیدا نمیشود. این اسلام است که سبحان الله برای ما و شما تمام فایده های دنیا و آخرت برای ما شما بیان کردن. پس هر کس اگر که بر دین خدا بگردند، چنگ بر احکام های خدا بکند، فایده به خودش میکند. خواهر عزیزی که چنگ بر حجابش میکند، یعنی فایده به خودش برمیگردد. که اصلا این حجاب مسئله ساده و اصول نیست. این حجاب چیزی است که هم مرد هم زن نزد الله سبحانه و تعالی جوابگو است. اگرچه امروزه مشکل شده است، یعنی رعایت کردن حجاب مشکلیش در چی؟ در خود حجاب نیست، مشکلیش در کشورهای غیر مسلمانی نیست. متاسفانه جای بسیار تاسف است که در کشورهای مسلمان ها است که روز بر روز فشار و حجاب، حمله به حجاب میکنند. در امریکا، در اروپا سبحان الله آزاد است. یعنی دشمن همین کار میکند. کار استعمار کار دشمن هستی. آزادی در کشورهای غیر مسلمان، در کشورهای مسلمان محدودیت. حق نداره زن لباس کامل حجاب خودش رعایت بکنه. سبحان الله. حجاب چی ممانعت پیشرفت داره؟ حجاب چی بدی داره؟ حجاب سبحان الله ناموس زن است، شرف زن است، آبروی زن است، شخصیت زن است. به حجابی تباهی است، نابودی است، هلاکت است. هر کشوری که به حجابی است چقدر مشکل سخت داره، مریضی ها، هر چند مریضی هایی داره که اصلا مدیسین عاجز است از لیچین کردنش. اما استعمار همین خلق کرده است که در کشورهای مسلمان خیلی سخت است حجاب رعایت کردن، اما در غیر کشورهای مسلمان آسان. در امریکا سبحان الله نقاب میپوشی، حجاب میکنی، کسی کار نداره، فقط جنایت صادر نکن. نمیگه که سبحان الله این فرهنگ ما نیست، این از مدنیت قفا زدگی است، این پیشرفت ما را. سبحان الله. جمال الدین بعد از اینکه از اروپا میرود کشورهای مسلمان، یا سخن میگه در وقتی که در اروپا رفتم اسلام دیدم، یعنی اسلام در اروپا هست، اما کشورهای و دولت‌های مسلمان آمدم مسلمان هست اما اسلام نیست. اسلام نیست. یعنی همین خد استعمار ما را همین خلق کرده است که غلام خودش کرده است، هر چی که میکنن حرکت است مولوش میکنیم. اسلام به ذات خود ندارد هیچ عیبی، هر عیب که هست در مسلمانی ماست. الله مهربان است. مهربانی خدا حد مرز نداره نسبت ما و شما. غفور رحیم است برای پیشرفت ما و شما، برای ناموس ما و شما،
برای عزت ما و شما، برای شخصیت ما و شما، برای آبادی جامعه ما و شما خداوند حجاب فرض کرد. حجاب فرض کرد. این حجاب مشکل سخت نیست. همه احکامات خداوند برای فایده ما و شما آسان هستند. یرید الله بکم العسر ولا یرید بکم العسر. خداوند آسانی برای ما و شما میخواد، قینی نمیخواد. الله تبارک و تعالی حجاب را برای زن همچون قلعه بلندی بسیار مستحکم برای زنها قرار داد تا زنها در این قلعه بسیار بلند مستحکم پناه ببرند از نظر کردن از چشم چرانی های هوس پرستان. همین خیل حجاب یک حصار است، یک دیوار است، یا یک همون زبار است در گرد بری باغ و بستان تا این باغ و بستان را محافظت میکند. یا که زن همچون گلی زیبای باغ است، هر کس به نظر کردن همون گل میخواهد که گل از همون باغ بکند. و یگانه چیزی که این گل زیبا را محافظت میکند این حجاب دستور الهی است که از چشم فاسدان محافظت میکند. اینا همون خیلی که ما و شما میبینیم که در مکتب ها دختران ها طلبه ها کتاب هاشون جلد پوست میکنن. برای چی؟ برای محافظت. یا که میوه زمانی که در درخت است فاسد نمیشود. زن تا زمانی که با ایمان است با الله است فاسد نمیشود. یا زمانی که میوه پوست در میوه است فاسد نمیشود. همونجا که پوست میوه را که کشیدی جدا کردی در او زود میوه فاسد میشود. وقتی زن اگر که حجاب برکنار کنه زود به ذلیل خوار میشود، به آبرو میشود، به تباهی میشود. همچنین زن یک فراموش نکنیم که زن یک کارخانه بسیار بزرگ انسانی است. زن مادر است، جایگاه مادر بسیار بلند است. زن یک کارخانه بسیار بزرگ برای کارخانه انسانی است که انسان تولد میکند. هرچند که اگر که کارخانه وظیفه‌اش کارش مرتب با نظم خوب انجام بدهد همون قدر کالاها و مالهای خوب برای جامعه پیشنهاد میکند. همون قدر اگر زن با عفیفه پاک دامنه باشد، محجبه باشد، زیب زینت خیش محکم کنند از دید نامحرم، از دید مردم ها و مردهای بیگناه، همون قدر انسان های خوب، انسان های قوی، انسان ها با عقل تولد میکنن. هر چقدر اگر زن به عفه و به شرم حیا باشد، اگر که به حجاب باشد، همون خط فرزندای ناخوب به دنیا میارد. زمانی که زن خودش اگر که ایمان نداشته، اخلاق نداشته باشه، از کجا میتونه که یعنی که فرزندای خوب به دنیا بیارد؟ در حالی که خود زن شرم حیا ندارد. از کجا زن تولد میکند اون دختری با شرم به حیا یا که اون پسر با شرم به حیا با غیور با ناموس از کجا؟ در حالی که خودش ندارد. الله تبارک و تعالی میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والبلد الطیب یخرج نباته باذن ربه والذی خبث لا یخرج الا نکدا كذلك نصرف الآیات لقوم یشکرون. یعنی و اینجا خدا میگه زمینی که زمین خوب، زمین نغز، یعنی حاصلش بسیار نغز است، کشاورزی نغز میتید. والذی خبث، اما اون زمینی که شوره هست، زمین خوب است، حاصل خوب برای صاحبش، برای دهقان نمیدهد. اینجا زنها را در دیگر آیت مکرمه در سوره مبارکه بقره الله سبحانه و تعالی برای ما شما فرمود که نساءکم حرث لکم، نساءکم حرث لکم، زنها شما کشدار شما هستند.
پس زن معففه، زن پاکدامنه، زن با ایمان، زن محجبه، حجاب که ایمان است، این زن خوب است، زمین خوب است، کشتزار خوب بگیری، کشتی زوب فرزندان خوب بگیری، کارخانه بسیار خوب است. شعری است درباره حجاب: خواهر به خدا جلوگری مثل شراب است، خواهر به خدا زینت زن حفظ حجاب است. با فسق و فجور و هوس و عشوگری ها بین تو و معبود مداوم شکراب است. خواهر به خدا روز قیامت شده نزدیک، خواهر به خدا روز دیگر روز حساب است. آن روز که دست و سر و پایت شده ناطیق، آن روز که دست و سر و پایت شده ناطیق، لبها و زبانت همه ساکت ز جواب است. آن روز که دوزخ شده بخش ز عذابت، شرم از روح زینب به خدا کل عذاب است. خواهر به خدا چادرت مشک زره توست، زیبا و پر از نور و پر از بوی گلاب است. با عایشه همرنگ شدن از اوج هنرهاست، با عایشه همرنگ شدن اوج هنرهاست، با فاطمه همرنگ شدن راه ثواب است. پیغمبر خدا علیه السلام میفرماید که ما ترکت بعد فتنه اضر علی الرجال من النساء، یعنی بعد از خودم، پس از سر خودم فتنه ای که سختتر و زیانش بسیارتر از مردان از پشت سر خودم از زنان را نگذاشتم. یعنی زنان بسیار فتنه سنگین هستند برای مردان جامعه، برای جامعه. بنابراین همین اینجا پیغمبر خدا میفرمایند تأکید برای چی؟ برای حجاب میکنند. حجاب اگر نباشد جامعه فاسد بشود، جامعه از بین میرود، مردها بیره گمراه میشوند، خانه ها میسوزند، زنها و دخترای ما به عفت بیشن به حیا میشوند، مشکل جامعه زیادتر میشود. و در دیگر جا پیغمبر خدا میفرماید که المرأة عورة فاذا خرج استشرفها الشیاطین، زن عورت است، زن عورت است. زن عورت برای خودش، زن عورت برای پدرش، برای فرزندش، برای برادر، اما برای خشته برشت است. المرأة عورة، زن عورت است. اذا خرجت استفرها الشیاطین، زمانی که از خانه که بیرون شد شیطان توجه میکنه، شیطان حرکت میکنه که تا دام فریبش به اندازه وسواس بکند، تا جامعه را، تا مردها را خراب بکند. اینجا پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله هشداری میکند به سوی چی؟ به حجاب، به روپوش، که زن تمام بدنش عورت باید زیباییش باید بپوشونه. از خانه بیرون نروند مگر که با ضرورت، مگر ضرورت پیش بیاد بعد ببرویند. و قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولی، در خانه ها استقرار خراب، در خانه ها بنشینید و بیرون نبروید مگر با ضرورت شود، در کجی خانه ها شینیتون. ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولی، یعنی بیرون نرود مثل بیرون آمدن زمان جاهلیت. پیش از فرستادن پیغمبر ما صلی الله علیه و آله در جاهلیت زنان ها بیرون میرفتند، چقدر حاضر بیرون میروند، سکه و صورت چنان زیبا میکنند، چگونه سرخی و سفیدی و لو و دندان همه را، لباس های زیبا و پیش بر، یعنی که اون اعضای نازک های و احساس بدنش نمایان در معرض چشم مردان پیشنهاد نکردند تا مردان در جامعه فاسد بکنن، فساد برای بیارن. خداوند من میکنه که مثل خارج شدن و بیرون شدن این زمان جهالت بیرون نره شما. و خرجن فی بیوتکن، در خانه ها شینین مگر وقت بیرون شد ضرور شد بعد بیرون روید. تا حد امکان اگر که امکان دارد بیرون نروید، بخصوص در این زمانه که هست از هر طرف دشمن اسلام مسلم کامیاب شده گیاد، با دست فرزند مسلمان علیه اسلام هجوم دارند.
این سببش چی است؟ برای چی است این؟ برای چی که با حجاب زن مسلمان شکار میشه، حمله میشوند؟ زن مسلمان با کسی کار نداره. حجاب که بر راهی پیش راه یگون کسی نمیگیرد. سببش چیست؟ الله سبحانه و تعالی در سوره مبارکه بقره میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ود کثیر من اهل الكتاب لو يردونكم من بعد ایمانکم کفارا حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق. این به اون خاطر است که بسیار اهل کتاب دشمنان دوست می‌دارند که شما را از حجاب به حجاب کنند، از دین به دین بکنند، کافر بکنند. بعد از اینکه شما ایمان آوردید، رستگار شدید، میخواهند شما را بر کفر بر بگردانند. حسدا من عند انفسهم. این به خاطر این است که حسد می‌ورزند. در عالم غیر اسلام این خیلی قانون زیبا و خوب مفید نیست. در غیر اسلام زن قدر قیمت نداره، شرف نداره، آبرو نداره، ذلیل خور و ذلیل است. فقط در اسلام است پاک دامن، با قدر، با عزت، محترمه. هر چی بگیم سبحان الله خوبیش من تیار تمام نمیشود. همه چیز خوبی است. حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق. بعد از اون فهمیدن دین اسلام حق است. بعد از اینکه دونستن که دین اسلام حق است، حمله بر دین اسلام. تا از خواهر ما و شما، از دختر ما و شما، از خشتبار ما و شما، از زن مسلمان، این دشمن ها استعمار چو کنن، استفاده برن و گمراه بکنن. این سخن من نیست، این سخن الله سبحانه و تعالی است. علما و حکما میفرمایند که ایاک و مخالطه النساء فإن لحظات المرء سهم ولفظها سم. یعنی زن عورت است، مخالطه مرد با زن بسیار دهشتناک هست، نابود کننده هست که میفرمایند که شما احتیاط کنید و ایاک بسیار سخت بپرهیز از چی؟ مخالطات النساء، با آمیختن شدن زنها. چه خیلی که امروزه دشمن خواهرای ما و شما، دخترای ما و شما، اپای ما و شما را به بهانه یعنی که حق زنها آزاد هستند، از خانه بیرون می‌مانند، در کارخانه ها، در شرکت ها، نه، در بازارها، در هواپیما، در همه جا مرد زن قاطی به این بهانه میزنند از راه. علما میفرمایند ایاک، یعنی که بسیار سخت بپرهیز از آمیخته شدن با هم شدن زنها. چرا؟ چون که با کجی، با یک گوشه چشم نظر کردن به سوی زن تیر است که بر جان و ایمان انسان میزند. و لفظها سمون، و سخن زن و سخن کردن با زن سم است، زهر کشنده است. انسان از بند میبرد. سبحان الله. یگانه چیزی که برای مرد و مرد از پشت میدروه این شهوت است. وقتی شهوت بیا نمیگه تو ملا هستی، بچه ملا هستی، دختری مولوی هستی، دختری فلان علامه هستی، تفتانی هستی، دختری نگاه نمیکنه، از در پات میبری. شهوت است، خطرناک است. زوج الناس حب الشهوات من النساء. از تمام مال دنیا، دارایی دنیا، رقم اول نزد مرد این زن میزنه، زن است. هیچ چیز سخت‌تر و قیمتر برای مرد از زن نیست. تو فسادش کنی. همه حدیث صحیح بخاری، جامع، ترمذی دا سخنان من است، سخنان پیغمبر دلسوز مهربان ما و شما است. ما و شما یعنی فریفته این شعارهای افراطی پوچ به اساس نشیم. در فیض قدیر یعنی که یک سخن از حضرت سلیمان علیه السلام میارن. تصور حضرت سلیمان علیه السلام میفرماید که امشی برای اسد ولا تمشی برای النساء. امشی برای اسد ولا تمشی برای النساء. یعنی از پشت سر شیر رو، تصور از پشت سر شیر رو،
اما هرگیز از پشت سری زن مرا. چرا؟ چون که خطری زن چندین برها یعنی که به مراتب سختتر و خطرناکتر است از خطری چی؟ شیر. چون که شیر خطرش بر جان میزند، انسان حمله کند از بین میبرش، اما زن حملهش زیانش بر ایمان میزند. ایمان بزرگترین چیز است، با ارزشترین چیز ایمان است. حجاب ایمان است، دفاع از حجاب ایمان است. یکی از رؤسای میسیونر، میدونید، امیدوارم که میسیونر میدونید چی هستند. میسیونرها کدوم هستند؟ همیشه حرکت میکنن، شب روز برنامه میریزن. ما اینجا خواب هستیم و یا برنامه ریزی میکنن، وقت خرج میکنن، پول خرج میکنن، نه ارزش رو خرج میکنن تا مردم از اسلام، از دین، از ایمان بزنن، با سوی دین آیین خودش بکنن. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. اما ما شما خواب هستیم. یکی از رؤساش میفرماد میسیونر که میگه برای تخریب کردن و نابود کردن امت محمدی فقط یک لیوان شراب از زن خواننده لخت برهنه کافی است که مرد مسلمان از بین ببری، جامعه مسلمان رو خراب کنی. لا حول ولا قوة الا بالله. یک لیوان شراب، یک زنی لختی برهنه خواننده رقاصه، اون چنان تأثیر بر امت محمدی میکنند، اون چنان امت محمدی را، امت اسلامی را از بین میبرد و ریشه‌کن میکند که هزارها تنگ، هزارها یعنی هواپیمانها، سامان‌های جنگی از دست نمیآید. پس میگه شما ای میسیونرها این مسلمان ها را یعنی تشویق به شدن مادیات عاشق دنیاش بگرد، زنهاش بگردونه تا از بین ببرینشون. یکی از برادرش میفرمود که دیگر برادرش میفرمود که بر ما واجب است که زنهای مسلمان به سر خدمت جلب بکنیم، به سر طرف خدمت اینترس بیاین، از هر طرف که باشد، به هر ثمن و قیمتی که باشد. زمانی که یک زن مسلمان اگر به طرف ما دست دراز کرد، بدون ما کامیاب شدیم. تمام دیگر ما خوبیم. دشمن کار میکنه. بنابر همین دشمن میدونه حجاب یعنی چی. حجاب نابودی امت به حجابی نابودی امت محمدی است. به حجابی از بین رفتن جامعه است، هلاکت جامعه است. لا حول ولا قوة الا بالله. هر نعمتی که ما و شما داریم از جانب الله سبحانه و تعالی است. هر کس اگر چنگ به حکمهای الله بکنه هرگز خوار و ذلیل نابود نمی شود. این روزه که ما میبینیم به حجابی را در طول تاریخ این خیلی به حجابی نبود که از این امروزا ما و شما مشاهده میکنه. اصلا دشمن استعمار از دیر وقت حمله میکرد به هر رفتار، به هر شیوه، به هر راههای مختلف گوناگون، اما در اصل 21 هرگز این فسادی که در اصل 21 آمد در طول تاریخ خیلی به شر به حیوی نبود. حجاب نه فقط زن مال زن مسلمان بلکه تمام زنها بود. یعنی این یک وظیفه انسانیت گری بود که ما و شما دیر نرفتیم ها، هنوزم دور نرفتیم از سالهای دوم جنگ جهان نگاه میکنیم. یعنی امروز اینترنت هستن، همه فیلم ها هستن که تو حتی کافرها چخیل زنهای کافر چخیل محجبه بودن، شرم و حیا میکردن. این امروزه هایی که لباس هایی که زن مسلمان برتر یعنی لحجاب شه پرده ای یعنی که نموش دراندن، حجاب شه از تن بیدر تن کردن، یک لباس خور زرید بر تنش کردن.
امروزه 50 سال پیش تقریبا 100 سال پیش ماکسیموم این حجاب زن کافر هم نمیکرد. هرگز میگو ما این خیلی را ما قبول نداریم این بیشرمی را. این زن مسلمان هم سخن غیر مسلمان بود که من مشاهده کردم. میگفت یگان زن در روی دنیا وجود ندارد که این خیلی، یعنی که اون خیلی از طرف دشمن زن لباس پیدا بود که این خیلی پیشی برش کمی نمایان بود. برای اونها کاتاستروفه بود، یک دهشت بود برای اونها. تا هنوز ما میبینیم این حجاب غیر مسلمانان مثل یهودی ها تماشا یهودی ها زنهای یهودی که پایبند دینش هستن یا که مسیحی ها که در کلیسا هستن، یعنی که حجاب مثلا رعایت میکنن. دشمن بیکار نشد تقریبا در عصر 21 یعنی که به مقصد رسید. اینها آهسته چخیل کردن، مطالعه میکردن، متون میکردن، حرکت میکردن تا چخیل به حجابی در جامعه پیاده بکنیم. اول اونها شروع کردن از نمایان کردن چهره که بعدها تا عصر 19 تقریبا نیم عصر 19 یعنی که شروع شد بچه به حجاب، یعنی که نقاب از بین بردن که بعضی میگن ممکنه اختلاف هست، اما از همین شروع کردن دشمنان دین که چهره تا نمایان کرد، آهسته چهره تا زیبا کرد، آهسته پیشانی تا هوی کرد، آهسته گردن تا هوی کرد، پیش بر تا هوی کرد، آهسته عبا، یعنی چادر که زن از سر تا پا را میگرفت میپوشید، انا چادر یعنی که عوض کردن با گلدوزی و هر نمود زیب زینت کردن. آهسته چادر را چو کردن از بین بردن، گفتن کافی است که همین لباسات کشاد کلان باشند. این جایز است که در اسلام چادر نکنین، یعنی که لباس کشاد کافی است. آهسته لباس کشاد چادر از بین بردن از زن مسلمان. آهسته چی شد؟ لباس ها تنگ تاریک شد تا اونجایی که نعوذ بالله زیب زینت زن که الله سبحانه و تعالی دستور میده و میگه که زیب زینت محکم کنید. آهسته چیکار کردن؟ ولا یبدین زینتهن، یعنی که زیب زینت آشکار کردن. آهسته امروز هم میبینیم که چه خیر دچار شدن، یعنی که به حجابی کامیاب شدن. در آخر یک چیز گفتنی هستم که برای اون کسانی که هر کسی که باشد، چه مرد چه زن، در چه جایگاهی باشد، این من گفتگی هستم همچون برادرانه که ما در عصر 21 زندگی میکنیم. از قوم‌های گذشته، از ملت‌های گذشته، از تمدن‌های گذشته درس عبرت بگیریم. کسانی که ضد حجاب حرکت میکنن، رای حجاب میگیرن، اولش که از دستشون نمیبرد این کار یعنی که این حجاب صاحب داره الله هست و هر کسی که ضد قانون‌های الله سبحانه حرکت میکند کمر خودش میشکند، خودش عذاب میکشد. الله سبحانه و تعالی میفرماید ان الذين يحبون الفحش، کسانی که دوست میدارن فاحشه در جامعه اسلامی منتشر شود، برای اونها عذاب دردناک هم در دنیا هم در آخرت. این سخن الله از دستان مبارکه نور میفرماید. پس اون کسی خواهر و برادری که با هر فند فریب دشمن خوردی ضد حجاب حرکت میکنی، این را فراموش نکن که برای اون کسان در دنیا و آخرت عذاب سخت است، دردناک است که کسی اینها را از عذاب خدا نجات داده نمیتونه. نه پولش، نه مالش، نه بیزنسش، نه دوستاش، نه کمپانیش، نه زنش، نه فرزندش نمیتوند. و از فرعون ها درس عبرت بگیرید. کمونیست 80 سال حجاب از بین نتونست برد. اتاتورک زد نتونست. مسلمان هند پاکستان 190 سال در تحت تسلط بریتانیا فرانسه بودن، حجاب از بین بردن نتونستن. شما هم نمیتونه. از این بالا بریم اگر در هر قرن حرکت میکردن که از بین بروند، حجاب از بین ببرن، نتونستن. حتی ویزانتیا، ریم و فارس حرکت میکردن، نتونستن. یعنی قدرت های، یعنی حکومت های با قدرتمند ابر قدرت نتونستن، پس شما هم نمیتونید. بنابر همین مقصد که
ضد حجاب نبروید که سر انجام بعدی خودت عذاب بکشید. بسیار گرفتار دردناک عذاب خور میشه، در دنیا و آخرت خور میشین. بنابر همین پند نصیحت از گذشته بگیرین. با اون کسانی که برادرها هستند، پدرها هستند که زنهاش و فرزنداش به حجاب هستند، من اون گفتنی هستم که در کنار زنهاتون، در کنار دختراتون همیشه باشین، کمک نصیحت کنین تا حجاب رعایت بکنن. در حجاب، در پوشیدن ساتر، در پوشیدن حجاب، در پوشیدن پوشیشون، در پنهان کردن زیب زینتشون، در چشم بیگانه کمکش کنارش باشین، از هر طرف کمکش کنین. این مسئولیت ما و شما هستند. پیغمبر خدمت کلکم مسئولون و کلکم مسئول عن رعیتی. هر یک تا شما مسئول هستید، هر یک تا نسبت رعیتون در نزد خداوند جوابگو میشید. پس برادر خواهر که زن تو فرزند تو اپا و خواهر تو به حجاب هستند، این را بدونید، این فراموش نکنید که هر انسان به غیرت است. حضرت علی رضی الله عنه میفرماید هر مرد که غیرت نداشته باشد هیچ خوبی نداره. خود حضرت علی رضی الله عنه ببین چقدر اون کسانی که در مکتب محمد رسول الله تربیت داشتن و فروغ تحصیل شدن، میفرماید که حضرت علی رضی الله عنه که برای من تیکه تیکه پاره شدن آسان‌تر است از اینکه یک تار موی زنی یک تار موی زنی من ببینن مردم بیگناه. یا که میفرماید که چراغا را خاموش کنید تا سایه فاطمه من را نبینن. این غیرت را ببینید. محمد رسول الله میفرماید که لا يدخل جنت عیوز، دهیوز داخل جنت نمیشود. دهیوز بوی بهشت نمیشود که بوی بهشت از چندین هزارها کیلومتر بوی بهشت میرود، اما دهیوز بوی بهشت نمیبینند. دهیوز کسی است که نسبت محاریمش، زن فرزند کودکش، مادرش، محاریمش، یعنی که به احتیاط به توجهی میکند، یعنی که زن فرزند کودکش محاریمش زنها به حجاب هستند، این پروا نداره، این دهیوز است. اما برای کسانی که خواهران با عفت با عزت که شما سبب بشن که شما سبب یعنی خار در چشمان دشمنان دین مبین عیسی مسلمان هستند، شما خواهرانی که با رعایت کردن حجابتون سبب سربلندی پدر برادر سبب سربلندی ما و شما میشید، اون خواهرانی که با دیدنش یاد فاطمه و زهرا به یاد ما میرسند، برای شما این گفتنی هستم ان شاء الله صبر استقامت کنید. همه سختی ها موقت هستند، با زود ان شاء الله زود است که همه اینها از بین میروند، اما نهایتا خیر خوبی دنیا مول شما میشود ان شاء الله. که کمی وقت گذروندن، از آخر الله سبحانه و تعالی درخواست میکنیم که همه خواهرای ما و شما را صبر استقامت توفیق در رعایت کردن حجاب و پوشش عورتشان نصیب کند و ما و شما مردهای بسیار با غیرت با ناز و نموز بگرداند. جامعه های ما و شما را بیداری نصیب کند، از یعنی جامعه های ما و شما را آباد بکند، پیشرویش از زیاد روز بر روز آبادی شود و پیشرویش از زیاد ملتر کند. و در آخر الله سبحانه درخواستم که یعنی خیر خوبی دنیا و آخرت برای ما و شما نصیب روزی بکند. آخر دعوانا الحمدلله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.